به نظرتون پرینتر سه‌بعدی تا چه حد و اندازه میتونه در تولید تاثیرگذار باشه؟ با ما در این ویدیو همراه باشید. سلام رفقا، حالتون چطوره؟ من پویام و خوش اومدید به چنل آنکو. امروز همونطوری که از تیتر و تامنیل متوجه شدید، امروز میخوایم در مورد این موضوع صحبت کنیم که پرینتر سه‌بعدی چه تأثیراتی میتونه در تولید داشته باشه. خب پرینتر سه‌بعدی کلا ماهیت تأثیراتش میتونه در کلا صنعت تولید باشه، در بخش تولید باشه، چون کلا ماهیت دستگاه اینه که یک جنسی رو بسازه، یک شیئی رو بسازه و خلق کنه. حالا شاید اصلا واسهتون سوال باشه که پرینتر سه‌بعدی اصلا چیه؟ پرینتر سه‌بعدی یه دستگاهیه که با یه سری لیزرها و روش‌هایی که حالا در ادامه بهش میرسیم یک سری جسم رو میسازه، یک سری شیء رو میسازه، یعنی یک شیء سه‌بعدی دیجیتالی که در کامپیوتر ما هست رو تبدیلش میکنه به یه جسم ملموس و قابل لمس با آلیاژهای پلاستیک و فلز. بعد پرینتر سه‌بعدی این قابلیت رو داره که لایه لایه جنس تولید کنید. این رو هم قبلش کاملا واسهتون شفاف سازی کنم که شما وقتی یه پرینتر سه‌بعدی دارید و در کنارش یه کامپیوتر و یه برنامه مخصوص طراحی سه‌بعدی هم داشته باشید. بعد شما میتونید با اون برنامه طراحی سه‌بعدی جنسی که میخواین، اون جنس، جسم، هر چیزی که میخواین بسازه رو واسهتون تو اون برنامه طراحی کنید، سه‌بعدی سازیش کنید و به دستگاه پرینتر سه‌بعدی بدین تا اون واسهتون اون جسم رو و شیء رو براتون بسازه. این رو گوشه ذهنتون کاملا داشته باشید تا به بخش مختلف. همونطوری که گفتم پرینتر سه‌بعدی یکی از خوبیایی که داره میتونه تو ساختن جنس لایه لایه جنس های مختلف رو بسازه که حالا خیلی مفصل‌تر بهش میپردازیم. یه سری فایده هایی داره در کل. این فایده ها چیه؟ اینه که تو شما میتونید تو مدت زمان کوتاه جنس تولید کنید. یعنی دیگه مثل روش های سنتی نیست که شما نیاز به قالب و اینا داشته باشید. بدون هیچی، بدون نیاز به قالب، بدون نیاز به نیروی انسانی، بدون نیاز به هیچی، شما فقط باید اون جسمتون رو، جنستون رو، حالا هر چیزی که اسمشو میذارید، به دستگاه بدید. همین. و یه چیز دیگه، یه خوبی که دیگه داره که خیلی مؤثره، یعنی میسازه این پرینتر سه‌بعدی رو که بخواد بیاد تو بحث تولید، اینه که صرفه جویی میکنه تو هزینه ها. چجوری؟ یکی از چیزهایی که هست اینه که شما نیاز واسه ساخت جنستون با پرینتر سه‌بعدی نیاز به هیچ ابزاری ندارید. نه تنها نیاز به ابزار ندارید، بلکه نیاز به نیروی انسانی هم ندارید. فقط شما باید اون طراحی سه‌بعدیتون رو تو کامپیوتر بدین به دستگاه. همین، یعنی هیچ چیزی نداره. یه چیز دیگه، یه خوبی که دیگه هم داره، این سه تا عامل های سازنده این پرینتر سه‌بعدی که بخواد بیاد تو بحث تولید، اینه که انعطاف پذیری داره. حالا یعنی چی این انعطاف پذیریه؟ یعنی اینکه شما میتونید جنس‌های مختلف رو بسازید و میتونید مثلا طراحی‌های خاص به کار ببرید، لایه لایه بسازید اصلا جنستون رو. شما میتونید مهندسی‌های پیچیده، طراحی‌های پیچیده‌های هندسی رو پیاده سازی کنید، با دقت بالا ساخته میشه و با متریال خوب. و یکی از چیزایی هم که هست اینه که متریالش در طولانی مدت صرفه‌جویی میکنه در هزینه ها و به نفع میشه. این موضوع خودش خیلی خوبه. و یکی از چیزایی که هست اینه که موادی که ساخته میشه، یعنی جنس شما که وقتی به دستگاه میدین، موادی که ازش ساخته میشه به محیط زیست هم کمک میکنه. بعضی از پلاستیک ها قابل بازیافتن. خیلی این موضوع هم کمک میکنه. میرسیم به این مبحث جدا که شاید اصلا از اول ویدیو ذهنتون رو درگیر کرده باشه که این پرینتر سه‌بعدی چجوری میخواد اصلا یک جسم سه‌بعدی توی کامپیوتر رو بیاره تو واقعیت، اصلا چجوری میخواد بسازه این رو. خب پرینتر سه‌بعدی 2 تا متریال رو میتونه واسهتون کار کنه و واسهتون بسازه: متریال پلاستیک و فلز. حالا شما میتونید با توجه به نیازی که دارید، نیازتون نسبت به جنس چی باشه، میخواین جنس چه کار کردی داشته باشه، با توجه به اون نیاز
و با توجه به هزینه ها، نیاز بازار و همه اینها شما میتونید جنستون رو خودتون بسازید. یعنی یک جنس رو بردارید با لایه های مختلف بسازید. یعنی چی؟ یعنی یه جنسی رو میخواین روش فلزی باشه ولی در داخلش یک لایه پلاستیکی هم ساخته بشه، که این یکی از قابلیت‌های خیلی خوف و خفن پرینتر سه‌بعدیه که بهتون این امکانو میده. میتونید جنس‌های با مهندسی پیچیده لایه‌های مختلف فلز و پلاستیک با هم ترکیبشون کنید و چیزی که مد نظرتونه رو بسازیدش. حالا برگردیم به بحث اصلیمون که می‌خواستیم ببینیم چجوری این فلز یا اون پلاستیک رو میسازه اون دستگاه. خب برای نوع‌های مختلفی داره، تکنیک‌های مختلفی داره، واسه جنس‌های مختلف، واسه موارد مختلف شاخه‌های خیلی زیاد و مختلفی داره که ما بخوایم در موردش بحث کنیم. یکی از اون شاخه‌ها نوع، من اینجا تو دفترچه هم نوشتم، نوع PBF. نوع PBF با پودر کار میکنه و کارش با پلیمره. حالا چجوری؟ اینجوریه که در شاخه PBF دو راه و دو نوع هست که شما میتونید اون جنس رو بسازید و دستگاه واسهتون ظاهر کنه. نوع اولیش MGFه. من حالا اسمشون هم میگم که اگه بعدا خواستید بیشتر در موردش بخونید یا اصلا برید سراغ دستگاه‌های پرینتر سه‌بعدی یه چیزی مد نظرتون باشه. PBF که دو نوع ساخت داره. یکی از اون ساخت‌ها MGF. MGF قطرات کوچک یه مایع خاص رو روی یک لایه پودر پلیمری میریزه. یعنی یه چندین قطره مایع خاص رو که شما میتونید تهیه بکنید میریزه روی اون پودرهای پلیمری و بعد از ریخته شدن اون با جذب حرارتش روی اون صفحه‌ای که توی دستگاه خودش داره با جذب حرارت و اون پودری که قبلا بهش مایع زده بود و اینا، اون جنس رو طبق اون چیزی که بهش دادین، اون شکل و طرحی که بهش دادین واسهتون میسازه. یه نوع دیگه داره SLS. اون ویدیوهای این نوع SLS یک پرتو لیزر متحرکه، یعنی با لیزر جنستون ساخته میشه، یعنی کل مبنی و پایش بر لیزره. یک پرتو لیزر متحرک پودر پلیمر رو لایه لایه شروع میکنه ساختن، یه بخشش رو میسازه، دوباره میره سراغ لایه جدید و همینطوری اون قسمت هایی که باید رو که شما تو دستگاه واسش تعیین کردین، تو برنامه واسش تعیین کردین رو درست میکنه. حالا من اگه شد این برای یه سری ویدیوها هم واسهتون میذارم که بهتر متوجهش بشید که چجوری کار میکنه. اصلا موضوعی ممکنه پیش بیاد، ممکنه که شما بگید که خب ما مثلا میخوایم جنس‌های مختلفی رو تولید کنیم، طیف‌های جنسامون مختلفه، این طیف جنس‌های مختلف سایزهای متفاوتی دارن، خب تو دستگاه به مشکل میخوریم یا نه؟ این هیچ مشکلی رو ایجاد نمیکنه. یعنی شما با توجه به دستگاه‌های مختلفی که میتونید خریداری بکنید هیچ مشکلی نداره. یعنی شما میتونید از پرینترهای سه‌بعدی کوچیک استفاده کنید تا پرینترهایی که حجم ساخت جنس، اون بخشی که میخوان جنس رو بسازن، به 1 متر مکعب میرسه که عدد زیادیه، یعنی بخش فضای زیادیه، حجم زیادیه. 1 متر مکعب کم نیست واسه ساختن جنس. اینه که شما میتونید طیف‌های مختلفی از جنس رو بسازید. بعد این پرینتر سه‌بعدی یه سری خوبی ها هم داره، یعنی با اومدن این تکنولوژی و اصلا کلا پایه این تکنولوژی یه سری از چیزها رو از اون تولیدات سنتی حذف میکنه، مثل کاهش ضایعات. شما با تولید کردن با پرینتر سه‌بعدی دیگه هیچ ضایعاتی ندارین، چون خیلی دقیق و سریع با متریال های پلاستیک های خوب شما میتونید جنس ها رو بسازید و دیگه هیچ ضایعاتی ندارید. پرسنل نمیخواد، نیروی انسانی نیاز نداره و همین چیزا. حالا میرسیم به یه بخش مجزای دیگه. ما گفتیم که پرینتر سه‌بعدی میتونه
دو تا متریال واسمون بسازه، یکی پلاستیک که در موردش توضیح دادیم و یکیش فلزه. فلز هم همونطور مثل پلاستیک با توجه به نیازتون نسبت به جنسی که میخواین تولید کنید نوعهای تولیدش مختلفه، یعنی شاخه های متفاوتی داره که هر کدوم یه کار میکنن، یکیشون با لیزر، یکیشون با حرارت کار میکنه و روش های مختلفی دارن در دستگاه های مختلف، خیلی طیفاش گسترده و وسیعه. ولی شما وقتی که این میتونید که شما با فلز هم جنس بسازید و اینا رو میتونید ترکیب کنید. حالا این فلزات وقتی که ساخته میشن لزوما نیاز به آبکاری دارن، یعنی شما یه بحث جدید واسهتون باز میشه وقتی میخواین یک جنسی رو بسازید که فلزیه، شما باید حتما آبکاریش هم بکنید. آبکاری هم حالا اگه چه بیرون جنس باشه چه لایه‌های داخلیش باشه هیچ مبحث خاصی رو ایجاد نمیکنه. یکی از راه‌های آبکاری فلز من اینجا نوشتم چون یه ذره اسمش یه ذره عجیبه، یکیش اسمشو ساده سازی کردم، پوشش تبخیریه، یه همچین اسمیه. اسما معمولا انگلیسی هن تو این مبحثا، ولی یه چیزی که سعی کردم ساده سازی کنم پوشش تبخیری. حالا این پوشش تبخیری یعنی چی؟ یعنی این که شما با یک ماده خاص، یه مایع خاص که یه سری شرکت ها هستن که فقط این محصولات رو به شما ارائه میدن، محصولاتی که مثلا همون مایعی که رو اون مرحله PBF بود اونا رو بهتون میفروشن، یا همین مایعی که واسه آبکاری نیاز رو اونا بهتون میدن. شما با تبخیر اون مایع خاص میتونید فلزتون رو آبکاری کنید. یه حالت دیگه هم داره که بهش میگن، من بخونم اسمش رو، بهش میگن آبکاری نیکل الکتروس. این آبکاری خیلی پیچیده است، یعنی یه نوع روش خاص خودش رو داره که نمیخوام خیلی بهش بپردازیم، ولی بخوام کلی بگم یه چیزی تو مایه های همون آبکاری های ساده خودمونه، منتها یه سری از مباحثاش فرق میکنه، یه سری از و این آبکاری با مایع هم انجام میشه، غوطه ور میشه تو مایع، مثل همون آبکاری‌های معمولی خودمونه، منتها یه سری از مایع‌هایی که استفاده میشه و روش آبکاری کردنش یه کمی متفاوته نسبت به روش‌هایی که الان هست. و شما اون قطعه‌ای که داخلش فلز کار شده رو توی اون مایع غوطه ور میکنید، یه همچین حالتیه. خیلی مبحث این موضوع آبکاری نیکل الکتروس خیلی مبحث بزرگیه که حالا اگه فرصت بشه در مورد اونم بعداً یه ویدیو میسازیم. حالا یه چالش بزرگی این وسط به وجود میاد. اگه یادتون باشه ما قبلا گفتیم که میتونیم با استفاده از پرینتر 3 بعدی هم جنسایی بسازیم که پلاستیکی هن، هم توشون فلز به کار رفته، یا بالعکس کلا فلزی هن، یه بخشایش پلاستیک به کار رفته و این دوتا آلیاژ رو با هم ترکیب کنیم. حالا یه چالش بزرگ به وجود میاد. اون چالش چیه؟ اون چالش اینه که شما وقتی یه پلاستیک رو به کار بردین توی اون جنستون، وقتی میخواین آبکاری کنید ممکنه که اون پلاستیک خراب بشه، چون مقاومت شیمیایی بالایی شاید نداشته باشه اون جنستون، اون پلاستیکی که توی جنستون به کار بردین شاید مقاومت شیمیایی خیلی بالایی نداشته باشه. تو این حالت که شما میخواین جنسایی بسازید که فلز و پلاستیک با هم ترکیب شدن، یک سری از آلیاژهای پلاستیکی رو شما مجبورید بذارید کنار، چون مقاومت شیمیایی ندارن. اونقدری نیست که بخواد دست و بالتون رو ببنده، کارتون رو سخت بکنه یا اصلا غیر ممکنش بکنه، نه اصلا، فقط یه سری تعداد محدودی از این آلیاژهای پلاستیک رو شما نمیتونید استفاده کنید، ولی در عوضش خیلی از آلیاژهای دیگه هستن که شما میتونید ازشون استفاده کنید. برای مثال دو تاشو که من اینجا نوشتم، پلی اتر سولفونه و یکیش هم پلی کربنات. حالا من اسمای دیگه بقیه آلیاژها رو پلاستیک هم اینجاها واسهتون توی ادیت می نویسم که حالا اگه خواستین برین سراغش داشته باشین. این دوتا من اینجا نوشتم، پلی اتر سولفون و پلی کربناته که شما میتونید از این آلیاژهای پلاستیک استفاده کنید و ترکیبش کنید با فلز و توی آبکاری هم هیچ ضربه‌ای نمیخوره.
امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه، امیدوارم که اطلاعاتش واسهتون مفید بوده باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتین ویدیو رو لایک کنید، کانال ما رو هم سابسکرایب کنید. ما قبلا یه ویدیوی دیگه هم در مورد تاثیرات تکنولوژی توی صنعت لوازم یدکی هم گذاشته بودیم، مثل همین ویدیو تقریبا، میتونید برید نگاش کنید. خیلی ممنونم، متشکرم.